خیلی‌ها فکر میکنن که شمع روشن کردن همیشه کار آروم و قشنگیه. مثلا وقتی که میخوان دعا بکنن یا میخوان مدیتیشن بکنن. اما واقعیت اینه که شمع یک ابزار انرژیایی دولبه است و امروز میخوام در مورد خطرات شمع، خطرات ماورایی صحبت بکنم و اینکه میتونه در جذب موجودات تاریکی به خونه و زندگی و حاله بدن شما موثر باشه و اینکه چطور اون رو امن‌تر کنیم و استفاده بهتری ازش داشته باشیم. شمع روی کانال انرژی آتیش در واقع بهش میگن و وقتی که شما شمع روشن میکنید دارید یک منبع انرژی باز، انرژی حرارتی و نورانی رو توی فضا ایجاد میکنید. این نور توی فضای فرکانسی مثل یه چراغ تو دنیای اسیری عمل میکنه. خب یعنی یک لایه‌ای که در واقع این لایه زمینی که ما هستیم نیست، یه لایه‌ای که مربوط به موجودات ماورایی مثل اجنه میشه. ببینید همونطور که ما وقتی توی تاریکی چراغی روشن میکنیم خب نظرها بهش جلب میشه، همه میبیننش، متوجهش میشن. تو دنیای اونا هم وقتی که ما شمع روشن میکنیم توی بعد اسیری این شمع یک انرژی و نوری رو تولید میکنه که باعث جذب اجنه‌ای میشه که از جنس آتیش یا دود هستن. چون اجنه نوع و نژاد متفاوتی دارن و یه نوعشون در واقع از آتش و دود هستش. متوجه شدید؟ خب اینجور اجنه به شدت جذب اینجور انرژی ها میشن و این شمع برای اونها مثل یک منبع انرژی باز میمونه. و اگر که تو در واقع تو حالت احساسی بدی باشی، یعنی توی فرکانس بدی باشی، مثلا در غم، در عصبانیت یا در ناراحتی باشی یا فضا از قبل پاک نباشه، ببین این دو شرط باعث میشه که اونها جذب اون محیط بشن و در واقع راه پیدا بکنن. مثل یه درگاه کوچیک میشه که اونا میتونن راه پیدا بکنن به اون محوطه، اون جایی که شمع روشنه و بشینن از شمع استفاده بکنن. ببینید شمع خودش بد نیست، بد استفاده کردن ازش هستش که در واقع میتونه مشکل ساز بشه. و ببینید مثلا شما برای آروم کردن ذهنت وقتی که ذهنت پریشونه میای شمع روشن میکنی. خب واقعا وسط ویدیو رفتم به این فکر کنم که چجوری موضوع برای ساده تر بکنم. ببین شمع یه خاصیتی داره که وقتی که تو یک انرژی داشته باشی اون در واقع انرژی رو به بیرون میتابونه. خب و برعکس عود، خب که من توی ویدیو جداگانه در مورد عود صحبت کردم، خطراتش و توی کانال هست میتونید تماشاش بکنید. شمع در واقع این حالت رو داره، یعنی شما وقتی با یک مثلا حال بد شمع روشن میکنی اون انرژی انگار فوران میکنه توی محیط، پخش میکنه و تو بعد اسیری ها، نه تو بعد انسانی منظورمه. و این انرژی در واقع پخش میشه. حالا یک سری موجودات هستن که با اون فرکانس پایین هم فرکانس هستن، اونا یعنی توی سطح انرژی پایین هستن، اونا میتونن وارد حوزه انرژی تو بشن. اینه که در واقع برات خطر ایجاد میکنه. متوجه شدی؟ اصطلاحاً تو رو میبینن، تو رو پیدا میکنن، وارد حوزه انرژی تو میشن. به خاطر همینم یه عده‌تون تو کامنت ها دیده بودم گفته بودین من هر وقت شمع روشن میکنم بعدش حس سنگینی میکنم. بعضیا این اتفاق براشون پیش میاد، خیلی هم بعدش احساس سبکی میکنن. ولی اونایی که این اتفاق براشون پیش میاد به خاطر حال درونی خودشونه و جذب موجودات. حالا رنگ و جنس شمع هم فرکانس خاص خودش رو داره و بسیار مهمه. خب میدونم الان شاید تو ذهنت این سوال پیش اومده باشه که خب قدیما این همه شمع روشن میکردن یا مسائل مختلف و چرا مشکلی براشون پیش نمی اومد. اونم در ادامه میگم، نگران نباش. اما ببین شمع رنگای خوبم داره، رنگای فرکانس پایین هم داره. رنگای سفید یا زرد یا آبی اینا جزء رنگای فرکانس بهتر میشن و شمعهای قرمز و مشکی که متاسفانه خیلی هم استفاده میشه اینها فرکانس به شدت پایینی دارن. شمعهای معطر اونام اگه اسانسش طبیعی نباشه، مصنوعی باشه، اونم خطرات و داستانه خودشو داره چون یه فرکانس مصنوعی و پایین رو در واقع توی محیط منتشر میکنن. و حتما دوستان خصوصا این رو برادرانه بهتون میگم تو مجالس ختم که خب فرکانس به شدت پایین، همه دارن ناراحتن یا اشک میریزن، به هر حال یه جو غمی هست، به هیچ عنوان شمع خصوصا شمع مشکی روشن نکنید. و بارها دیدم که در واقع این اشتباه یه سری مرتکب میشن و دیگه نمیخوام باز کنم، دیگه خودتون حدس بزنید که چه خبر میشه توی محیط منفی و شمع مشکی که خب میگن مشکی بخاطر اینکه مثلا
مربوط میشه به وفات و این مسائل. و متاسفانه ببینید خطرش اینجاست که فردی که زیاد شمع روشن میکنه، اون موجودات کاری میکنن که به مرور به شمع روشن کردن عادت بکنه. دقیقا همین رو من توی ویدیو اودم گفتم دیگه. در مورد اودم همینه، کسایی که اود روشن میکنن یه روز که اود روشن نکنن انگار حالشون بده، انگار فضا سنگینه، انگار اذیتن. چرا این اتفاق میفته؟ دقیقاً به خاطر اون وسوسه هایی که اون موجودات انجام میدن و اون شرایطی که پیش میارن و اینه که در واقع به مرور هی وابستگی اونها رو به محیط شما و خونه شما بیشتر میکنه، حتی کم کم به حاله خود شما وصل میشن و مسائل مختلف و خطراتی که میتونه برای شما پیش بیاره. پس من منظورم به کساییه که زیاد و متداول این کار رو انجام میدن. اما حالا بریم سراغ سوالمون که خب در گذشته که این همه مردم شمع روشن میکردن، چراغای الکتریکی نبود و مسائل مختلف، پس چرا برای اونا خطرات کمتر پیش می اومد یا اینجور مسائل کمتر پیش می اومد؟ ببینید، اولا که در گذشته مردم خب سطح فرکانس مردم خیلی متفاوت تر بود و مردم ذهنشون خیلی آروم تر بود، استرس ها، نگرانی ها، فشارهای امروز واقعا نبود، آرامش بسیار بیشتر بود و اکثر مردم اهل انرژی های معنوی بودن، اهل نمیدونم دعا بودن، اهل مسائل مذهبی بودن و امثالهم. دوم و مهمترین دلیل اینه دوستان، شمع ها تو همین 40-50 سال پیش اصلا ما شمع پارافینی نداشتیم، اصلا کارخونه‌ای که نمیدونم شمع پارافین درست کنه، از این حرف و این چیزا نبود. شمع ها همه از موم طبیعی بودن، از انبور عسل بودن، از چربی های حیوانی بودن و جالبه بدونید که اصلا موم طبیعی خودش خاصیت جذب انرژی منفی رو داره و تبدیلش میکنه به گرما و حالا حرارت و ببینید چقدر خودش مؤثر و مفید بود. اما الان شمع‌ها چجوریه؟ همشون یا شیمیایی هن، یا پارافینی هن، یا پلاستیکی هن اصلا بعضیاشون و همشون فرکانس پایینن بلا استثنا متاسفانه، مگر اون مواردی که حالا میگم دستساز باشه، از موم ها باشن، از چربی های حیوانی باشن که خب دیگه خیلی کم و سخت پیدا میشه. معمولا هم این شمع‌ها وقتی که میسوزن یه حاله خاکستری، در واقع دود خاکستری از خودشون ایجاد میکنه. حالا اگر ملاحظه بفرمایید. حالا بریم سراغ مقایسه شمع و عود از نظر میزان خطراتش و تاثیراتش. ببینید دوستان، اول من تو پرانتز یه چیزی بگم، هیچ موجود بزرگی صرفاً برای استفاده از انرژی شمع و دود وارد محیط نمیشه. حالا ممکنه از قبل اونجا باشه، از این انرژی هم استفاده بکنه، این از این. و اینایی که ببینید از شمع و دود استفاده میکنن معمولا همین ضعیفای اطرافی ان که حالا تو اون منطقه اون اطراف هستن و اون انرژی رو میبینن و میان سمتش. اما خب خیلی ها هستن که خب خودشون درگیری ماورایی دارن و وقتی این کار رو میکنن در واقع موجودی که کنارشونه داره تقویت میشه دیگه. به هر حال مثل یه غذای مفتی میمونه که شما در واقع ناخواسته دارید در اختیارش میذارید. اما من در این موضوع فکر کردم و دیدم که واقعا به نظرم شمع برخلاف تصور خیلی‌ها بیشتر میتونه جذب بکنه تا عود. چرا؟ چون شمع یک حاله متمرکز داره، یک شعله ثابت داره، خب که همیشه اون حاله هست و به راحتی میتونن از انرژیش استفاده بکنن. حالا اگر جذب بشن، ببینید دارم میگم اگر جذب بشن. ولی شما وقتی عود روشن میکنی بعد از این مدت، خب اون دود اگر که ممتد و پایدار روشن نکنی، در این حد که مثلا یه بوی محیط عوض بشه یا فضای محیط عوض بشه، خب مثلا یک دقیقه نهایت در اون حد نه. اگر عود روشن بکنی و اونم طولانی مدت باشه، خب آره اونم خطرناکه، ولی خب اگر برای مثلا یه چند لحظه باشه که فقط فضا عوض بشه، خب اون احتمالش خب خیلی پایین تر میاد و اگر اون طور باشه خب دود پخش میشه و از بین میره و ما مثل شمع یک منبع انرژی پایدار نداریم که خب یه مدتی حداقل روشن باشه. ببینید مورد بعد اینه که شمع در واقع میتونه انرژی آتش میتونه یه درگاه باز بکنه و اینو تو ماورا اکثرا میدونن. اما دود خب خیلی سریع پخش میشه و معمولا در واقع اون انرژی ثابتی نمونه، خیلی پخش میشه و در واقع زود از بین میره. معمولا اینم بدونید از نظر متافیزیکی شمع تقویت کننده انرژیه. مثلا یه نیتی دارن برای شمع روشن میکنن یا دعایی میکنن، اینجوریه که خب اون کارم دارم میگم الان خطرناکه و نکنید. ولی عود معمولا مثلا برای تغییر انرژی فضا، کسی مثلا برای دعاش عود روشن نمیکنه، اینجوریه. یعنی کاربردهاشون از نظر متافیزیکی هم متفاوته. پس یه جمع‌بندی با هم دیگه داشته باشیم. اگر که حال روحی آشفته‌ای داری، به هیچ عنوان نباید شمع روشن بکنی. اصلا شمع برای آروم کردن تو نیست.
خیلی راههای دیگه هست که میتونی خودت آروم کنی. اگر که توی محیطی هستی که میدونی اونجا درگیری انرژیایی هست، یعنی میدونی اون خونه سنگینه یا میدونی خودت سنگینی، به هیچ عنوان نباید از شمع استفاده بکنی. یه مورد دیگه هم بگم که چند تا شمع دوستان با هم روشن نکنید. این خب خطرش رو خیلی بیشتر میکنه. نهایتا یک شمع باشه. حتما هم دوستان اگر مجبور شدید که شمع روشن بکنید، براش نیت بذارید. مثلا بگید که این شمع فقط برای نور الهی روشن شده، یا مثلا فقط به این نیت، اگر نیت خاصی دارید مثلا روشن کردن محیط روشن شده و هیچ در واقع موجودی حق استفاده از این انرژی رو نداره. و حتما هم سعی کنید که شمع رو طولانی مدت روشن نکنید.